به این دلیل که ما نخواستیم با مردممون رو راه صحبت کنیم. اگر حقیقت رو بگیم قطعا از ما میپذیرن. یعنی امروز این فسادی که من میگم در آدمای فوتبالی و ورزشی هست در شورای شهر نیست، در مجلس شورای اسلامی نیست، در وزارتخونه های دیگه نیست. نماینده مجلسی که میاد 1 میلیارد هزینه میکنه نماینده میشه، ماهی 10 تا 12 میلیون میگیره، 4 سالش میشه 500 میلیون، میاد 500 میلیون ماه به ما بگیره 1 میلیارد هزینه کنه برای انتخاب شدنش. خدایی بیایم یه روز شده به این مردممون راستشو بگیم و بگیم برای فساد در جامعهمون هیچ کاری نکرد. یه روز شده بیایم این انقلاب رو تو مملکتمون نهادینه کنیم و به این نسل جوونمون خدمت کنیم، بگیم آقا جون ما سیگار فروشا رو نمیگیریم، اون که تریلی میاره میریم دنبالش. چی فوتبال ما رو آلوده کرده؟ فوتبال، ورزش، خدا شاهده اینا نیست. همین از آقای رسایی این گله‌گیری رو بکنم و کمیسیون اصل 90. کی به اندازه من فوتبال رو میدونه؟ شما منو دعوت کردی؟ 4 سال و 3 ماه رئیس فدراسیون بودم. 45 سال تو ورزش این مملکتم از 15 سالگی. من دعوت شدم. از اون کمیسیون اصل 90 دنبال یه چیز دیگه بود. ببخشین همینجوری میگم. این مردم از آقا بشن، واسه چی ما نمیایم حقیقت رو بگیم؟ خیلی ها این سمه به پاشونه، ولی کی میاد گوش بده؟ کی میاد واقعا بره در بیاره؟ فقط فساد در آدمای فوتبال، فساد در وزارت ورزشه. وقتی شما کسی که اهلیت نداره، مقبولیت نداره، اصالت نداره، تجربه و دانش و تخصص یه جایی رو نداره میذاری، مگه قرآن نمیگه آدم اهلشو بذار؟ مگه قرآن نمیگه النجات فی الصدق؟ کی اومد راستشو بگه؟ بذاریم بگیم بابا این سینه رو باز کنی. چه اشکالی داره؟ 8 سال دوره قبل من به دولتش کاری ندارم، به کسی که در بحثش بود اومد گفت ساختیم اله کردیم. یه بار اومد مجلس بگه اینایی که میگی ساختی کجاست؟ آقای جوادی شما هم در سوخته بحثش، اونایی که تو 8 سال ساختن کو؟ یه دونشون نشون بدن. والیبال، بسکتبال، فوتبال، شنا، ژیمناستیک، همه تو استادیوم آزادیه. کسی اومد واقعا دلش بسوزه بگه اونایی که ساختین آمار بدین؟ به خدا الان تپش قلبم رفت بالا. دلم برای این جامعه‌مون میسوزه. تا کی میخوایم بهشون دروغ بگیم؟ دلم برای این جامعه‌مون میسوزه. تا کی میخوایم بهشون دروغ بگیم؟